ای از آسمون ستاره میچینه، مش سرش گرم خورشید و نمیبینه. دوست برد تاریک شد همه جا با یه بغض پر، گفت یه چیزایی این تو هست که نمیبینه دکتر. مثل برفی که نمیشینه ذوب شد، یادش اومد پاهاش جلوی شیرینش سوس شد. فرهادی که کوه کند یه دیگه بم شد، پر شد دینامیت بود نترکید بغض شد. نشست تو گلوم درگیرشم بد کس کرد تو سرمای سنگین بهمن. انگار آخرین زخمی جنگم، سرباز تو سکوت غمگین سنگر. گاهی از سیاهی لبریز قلبم، شاید بگی درست میشه از دید من نه. قفل رو ساعتهای رنگین قبلم، یه دست زیر سر و یه دست زیر فندک. آتیش میکشم اینم صدای رک و کثاف از من کشید به خنده های توپل. درد تو رگای پاره شده و شک، این همه رو کشید و دید تازه شده دو پکه های. سکوت تو شبهای من، دلیل روشن بودن شمعای شهر. خندم توی اشکای من، فقط ببخش اگه گاهی میخوام تنها بشم. منی که آرزوهام افتاده از سرم، دارم فوش میخورم از وجدان مسخرم. تیکه پاره تر از این گلای پرپرم، تو کدوم از این گلایی روز لاله نسترن. صدا ارکستر نوت‌های حنجره است، چشمات زیباترین استان منطقه است. صدام زیر غمت افتاده از نفس، کسی که منو بفهمه استاد فلسفه است. ستاره میچینه، مش سرش گرم خورشید و نمیبینه. دوست برد تاریک شد همه جا با یه بغض پر، گفت یه چیزایی این تو هست که نمیبینه دکتر. مثل برفی که نمیشینه ذوب شد، یادش اومد پاهاش جلوی شیرینش سوس شد. فرهادی که کوه کند یه دیگه بم شد، پر شد دینامیت بود نترکید بغض شد. نشست تو گلوم درگیرشم بد کس کرد تو سرمای سنگین بهمن. انگار آخرین زخمی جنگم، سرباز تو سکوت غمگین سنگر. گاهی از سیاهی لبریز قلبم، شاید بگی درست میشه از دید من نه. قفل رو ساعتهای رنگین قبلم، یه دست زیر سر و یه دست زیر فندک. آتیش میکشم اینم صدای رک و کثاف از من کشید به خنده های توپل. درد تو رگای پاره شده و شک، این همه رو کشید و دید تازه شده دو پکه های. سکوت تو شبهای من، دلیل روشن بودن شمعای شهر. خندم توی اشکای من، فقط ببخش اگه گاهی میخوام تنها بشم. منی که آرزوهام افتاده از سرم، دارم فوش میخورم از وجدان مسخرم. تیکه پاره تر از این گلای پرپرم، تو کدوم از این گلایی روز لاله نسترن. صدا ارکستر نوت‌های حنجره است، چشمات زیباترین استان منطقه است. صدام زیر غمت افتاده از نفس، کسی که منو بفهمه